تو افکار عمومی داریم تغییر اساسی می‌بینیم. آنچه که اتفاق افتاد و در طول این 40 خورده سال هم ما بارها شاهدش بودیم، روز به روز این غلبه رسانه‌ای هم داره از بین میره و همین حضور فکر میکنم یکی از مهمترین اتفاقاتیه که داره الان میفته و به دلیل وجود رسانه‌های عمومی هر چه قدم سعی در سانسور، در بلاکسازی و مسائل مختلف بکنن، اما رسانه‌های مختلف و افکار عمومی مختلفی که داره دنبال میشه، فکر میکنم حالا من خودم با عزیزان زیادی در دنیا، حالا چه دوستانم چه نه، به صورت عمومی در پلتفرم‌های مختلف هم ارتباط دارم، چیزی که به خصوص یک سال اخیر حداقل بعد از جنگ 12 روز اتفاق افتاد، من فکر میکنم یه آگاهی عمومی داره اتفاق میفته. جرقه اصلی شاید 7 اکتبر زد، اما با جنگ‌های بعدی لبنان و جدیداً ایران فکر میکنم به سرعت خیلی زیادی تو افکار عمومی داریم تغییر اساسی میبینیم. یعنی فکر کنم حتی تو خود آمریکا مردم میگن یه خبریه، یه چیز متفاوت داره اتفاق میفته و همین فکر کنم کافی باشه برای آزادگان.